دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو به سوالاتی همچون چگونه تغییرات رژیم غذایی به جلوگیری از تصلب شرائین کمک میکنه و همینطور برای کاهش خطرات قلبی و کلسترول چه راهکارهای طبیعی رو میتونیم انجام بدیم، ویدیو رو برای شما تهیه کردیم. اما چگونه تغییرات رژیم غذایی جلوگیری از تصلب شرائین کمک میکنه؟ عوامل اصلی مقاومت به انسولین و در نتیجه تصلب شرائین، رژیم غذایی با قند بالا یا با کربوهیدرات بالا نقش موثری در تصلب شرائین داره. اما خبر خوب این هستش که همراه با افزایش کلسترول میتونید با تغییرات رژیم غذایی و استفاده از راهکارهای طبیعی کلسترول خود را کاهش بدید. خوردن رژیم غذایی که همراه با آنتی اکسیدان ها، سبزیجات، میوه های دارای قند پایین، آجیل، دانه های برنج سبوسدار، ماهی، روغن زیتون نقش موثری در کاهش قند و جایگزینی غلات تصفیه شده مانند کینوا ایده‌ای عالی است. این شیوه غذا خوردن برای حفظ تعادل قند خون و در نتیجه جلوگیری از مقاومت به انسولین بهترین راه حله که خطر ابتلا به تصلب شرائین و بیماری‌های قلبی رو کاهش میده. اما بعد این موضوع رو به یاد داشته باشید که حتی غلات کامل میتونه منبع قابل توجهی کربوهیدرات باشه. بنابراین برای به حداقل رساندن نوسانات قند خون اونها رو با یک چربی یا پروتئین دیگر جایگزین کنید. اگه گلوکومتر دارید میتونید سطح گلوکوز خون خود را بعد از غذا خوردن آزمایش کنید تا ببینید که کدام دانه ها با بدن شما بهتر سازگاره و قند خون رو افزایش نمیده. در اینجا 12 ماده غذایی رو برای شما معرفی میکنیم که در سلامت بدن، کاهش قند خون، کلسترول و تصلب شرائین کمک میکنه. اولیش ماهی‌های چربه، از جمله ماهی‌های قزل‌آلا، ساردین، ماهی خالمخالی منبع قوی چربی‌های امگا 3 هستند. چربی‌های غیر اشباع قوی ضد التهابی که دارای اثرات محافظتی در برابر التهاب عروق و تصلب شرائین هستند. امگا 3 همچنین میتونه تجمع HDL یا همون پلاکت ها که باعث مسدود شدن شریان ها میشه رو کاهش بده و همینطور سطح تریگلیسیرید رو کم کرده و میزان کلسترول سالم رو افزایش بده که افرادی که بیش از 2 وعده ماهی در هفته مصرف میکنند کمتر مبتلا به تصلب شرائین و کلسترول شدند. ماده دوم دانه‌های کتان هست. دانه‌های کتان هم همچنین منبع خوبی از امگا 3 هستند. دانه‌های کتان که از گیاهی زدر و ترکیبات گیاهی آنتی اکسیدانی به نام لیگنان هستند. مصرف منظم دانه کتان با سطح کاهش قند خون و انسولین و بهبود حساسیت به انسولین در افرادی که دارای اضافه وزن و چاقی هستند ارتباط مستقیم داره. تحقیقات اولیه بر روی حیوانات نشان داده که مصرف منظم کتان میتواند پیشرفت پلاکت های آترواسکلروتیک را متوقف کند. فقط به خاطر داشته باشید دانه های کتان کامل در طول هضم به طور کامل تجزیه نمی شوند. بنابراین برای بهره برداری کامل از اونها دانه های کتان آسیاب شده را انتخاب کرده و در یخچال نگهداری کنید. مواد بعدی انواع توت ها هستند، مثل توت فرنگی، زغال اخته، تمشک که به سلامت شریان ها کمک شایانی می کنند. این میوه های پررنگ پر از ترکیبات پولوفنول مانند کورستین و آنتوسیانتین ها هستند که دارای اثرات ضد التهابی و آنتی اکسیدهای قوی هستند. مصرف مرتب این توت ها با بهبود کلسترول و سالم نگه داشتن شریان ها کمک شایانی میکنه. در مقایسه با میوه های دیگه مانند انگور، پرتقال و سیب که دارای قند فراوانی به نام فروکتوز هستند، توت ها به دلیل داشتن قند پایین انتخاب بسیار خوبی برای مصرف منظم هستند و قند خون رو افزایش نمیدند. ماده بعدی مرکبات هستند. مرکبات حاوی ترکیبات پولوفنول به نام فلانوئید ها هستند، به این معنی که اونها رو رادیکال های آزاد که باعث ایجاد استرس اکسیداتیو شده و فرایندهای بیماری رو پیش میبرند از بین میبره.
به طور خلاصه بیوفلاوونیدهای مرکباتی میتونن از تبدیل کلسترول اکسید شده جلوگیری کنند که به شدت با تصلب شرائین مته. یک مطالعه ثابت کرده که خوردن یک گرفروت در روز سطح کلسترول و تریگلیسیرید را در افرادی که به تازگی تحت عمل جراحی کرونر قرار گرفته بودند به میزان قابل توجهی کاهش داده. مرکباتی که دارای قند پایین هستند بهترین انتخابند. گرفروت را انتخاب بکنید و برای افزایش بیوفلینیدها یک لیمو به آن اضافه کرده و میل کنید. روغن زیتون تصفیه نشده بهترین خاصیت رو برای کاهش خطر مرگ و حوادث قلبی ارتباط مستقیم داره. در روغن زیتون ترکیبات آنتی اکسیدانی پولوفنول وجود داره. این منبع غنی از اسیدهای اشباع نشده هستند و باعث افزایش LDL یا کلسترول خوب در بدن میشن. همینطور به کاهش التهاب، کاهش تجمع پلاکت ها و جلوگیری از اکسیداسیون خون کمک میکنن. روغن زیتون همچنین تأثیر مفیدی بر قند خون داره. بر اساس یک متاآنالیز افرادی که بیشترین روغن زیتون رو مصرف میکنن به طور متوسط 16% خطر ابتلا به قند خون در آنها کمتر بوده. طبق گفته انجمن دیابت آمریکا، لوبیا از نظر شاخص قند خون نسبتاً پایینه، به این معنی که بعید قند خون رو افزایش بده، حتی اگه حاوی مقداری کربوهیدرات باشه. با این حال محققان هشدار دادن که در برخی افراد حبوبات ممکنه قند خون رو افزایش بده، مخصوصاً زمانی که لوبیا همراه با عدس مصرف بشه که میتونه برای این افراد پیش زمینه ساز بیماری دیابت باشه. اما در کل ترکیب حبوبات با یک منبع چربی سالم و یا پروتئین میتونه افزایش قند خون رو جلوگیری بکنه. مواد بعدی گوجه فرنگی است. به ویژه گوجه فرنگی های پخته شده و سس گوجه فرنگی منبع عالی لیکوپن هستند که یک ترکیب گیاهی قوی است. در یک مطالعه افرادی که رژیم غذایی غنی از مصرف سس گوجه فرنگی داشتند 16 تا 26% کمتر با افزایش کلسترول مواجه بودند و در مطالعه دیگری سطح بالای لیکوپین در خون با خطر کمتر سکته مغزی همراه بوده. نکته مفید این که چربی جذب لیکوپین را در بدن شما افزایش میده. بنابراین یک قاشق روغن زیتون همیشه به سس گوجه فرنگی خود اضافه کنید. مواد بعدی سبزیجات آلیوم هستند. مصرف بیشتر سبزیجات آلینیوم کاهش خطر مرگ ناشی از بیماری‌های عروقی رو کنترل میکنه. سبزیجات آلینیوم مانند سیر، پیاز، تره فرنگی، پیازچه، موسی همه سرشار از ترکیبات گوگردی هستند که بر اساس چندین مطالعه به کاهش فشار خون، کلسترول، التهاب و تجمع پلاکت ها کمک میکنند. مورد بعدی سبزیجات چیلی پایی هستند مانند کلم بروکلی، گل کلم، جوانه بروکسل که همه این سبزیجات حاوی ترکیبات گوگردیه و ممکنه خطر مرگ ناشی از تصلب شرائین رو کاهش بده و تحقیقات بیشتر ثابت کرده که مصرف همه سبزیجات به ویژه سبزیجات چیلی پایی که دیواره‌های شرائین رو با استفاده از مواد کاروتید نازکتر و سالمتر می‌کنند. سبزیجات چیلی پایی همچنین دارای فیبرهای تثبیت کننده قند خون و کاهش دهنده کلسترولند. مواد بعدی گردوهای آجیل‌ها هستند. آجیل‌ها منبع خوبی از پروتئین‌اند. فیبر و چربی‌های سالم و مصرف منظم آجیل با کاهش خطر ابتلا به بیماری‌های قلبی عروقی، کلیوی و بیماری عروق کرونل قلب همراهه. هنگامی که تجمع پلاکت باعث مسدود شدن جریان خون به قلب میشه، آجیل‌ها نقش مهمی برای باز کردن شریان‌ها دارند، چون دارای بالاترین میزان امگا 3 هستند که برای قلب مفیده. در یک مطالعه روی حیوانات مصرف گردو به عنوان بخشی از رژیم غذایی پرچرب منجر به کاهش 55% پلاکت‌های عروقی در مقایسه با رژیم‌های غذایی ناسالم بوده. مواد بعدی چغندر قرمزه که برای حمایت از جریان خون مفید هستند.
چغندر و آب چغندر یکی از بهترین منابع نیترات مفیده که باعث شل شدن و گسترش عروق خونی میشن که فشار خون رو کاهش میدن و از آسیب دیدن دیواره‌های عروق جلوگیری میکنند. برای مزه‌دار شدن طعم خاکی چغندرها سعی کنید اونها را با روغن زیتون تفت دهید یا به صورت اسموتی مصرف کنید. اسفناج و سایر سبزیجات برگدار سبز منبع خوبی از نیترات‌های غذایی هستند که با افزایش تولید و شریان‌های انعطاف پذیر و جریان خون رو روانتر می‌کنند. علاوه بر این، سبزیجات سبز برگدار حاوی فیبر و طیف وسیعی از ریز مغذی‌ها از جمله فولاد هستند. فولاد با کاهش سطح اسید آمینه هموسیستئین نقش کلیدی در سلامت قلب و عروق داره. سطوح بالای خون هموسیستئین یک عامل خطر شناخته شده برای تصلب شرایینه، زیرا میتونه به دیواره رگ‌های خونی آسیب برسونه و تجمع پلاکت‌های شریانی را افزایش بده. مواد بعدی شکلات سیاه یا تلخ هستش که منبع قوی ترکیبات پولوفنول هستش، به ویژه فلاوونیدهای کاکائو که نشان داده به کاهش فشار خون و بهبود جریان خون، کاهش التهاب و جلوگیری از لخته شدن خون کمک شایانی میکنه. برخی تحقیقات حتی نشان داده که فلاوونیدهای کاکائو به جذب سلولهای بنیادی بدن، به ویژه سلولهای پیشساز اندوتلیال کمک میکنه تا به ترمیم عروق خونی آسیب دیده و رشد عروق جدید میپردازه که برای جلوگیری و برگشت آسیب عروقی که میتونه عروق رو مسدود کرده و منجر به سکته قلبی بشه یک عامل کلیدی است. از شکلات‌های تلخ یا بدون قند یا 70% کاکائو استفاده کنید. همچنین میتونید از پودر کاکائو بدون شکر در اسموتی استفاده کنید و آنها را با مقداری گردو ترکیب کرده تا سطح قند خون رو ثابت بکنه. مواد بعدی ادویه‌جات و ترشیجات هستش. گیاهان و ادویه لب منابع قوی ترکیبات مفیدی هستند که میتونن برای قلب و عروق مفید باشن. حتی دارچین که احتمالاً قبلا بارها از آن استفاده کرده اید، در تحقیقات ثابت شده که مصرف دارچین باعث کاهش سطح کلسترول بدن میشه. همینطور استفاده از ادویه‌جات فشار خون در بیماران مبتلا به دیابت نوع 2 رو کاهش داده و به مقابله با آثار منفی در تصلب شرائین میپردازه. سینمالولیدها یک ترکیب عالی در دارچین هستند. همچنین دارای خواص ضد انعقادی هستند که ممکنه به جلوگیری از لخته شدن خون کمک کرده و تحقیقات ثابت کرده که دارچین روند تصلب شرائین رو کلسترول بالا مهار کرده. برخی از ادویه‌جات دیگه که در مهار عوامل خطر مختلف تصلب شرائین مؤثر هستند عبارتند از زنجبیل، زردچوبه و سیر. و آخرین مورد چای سبز هستش. در یک متاآنالیز محققان محاسبه کردند که هر فنجان چای سبز خطر مرگ ناشی از بیماری‌های قلبی عروقی رو کاهش داده و در مطالعه دیگر مصرف چای سبز با کاهش 5 مولکول‌های چسبنده سلول‌های عروقی همراه بوده. پروتئین هایی که در پاسخ به التهاب آزاد می شوند و باعث چسبندگی سلول ها به محیط اطراف می شوند، به این معنیه که اونها میتونن عامل مهمی در انسداد عروق باشند. پس با ترکیبات پولوفنول چای سبز به نام کاتچین این اثرات منفی در بدن کاهش پیدا میکنه. دوستان عزیز، از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. امیدواریم که این راهکارهای طبیعی که برای کاهش کلسترول و قند خون برای شما گفته شد مورد استفاده شما قرار بگیره. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور از ویدیوهای دیگر ما هم دیدن بکنید. امیدواریم که همیشه